امروز یه مبحث خیلی جذاب داریم راجع به فامیلیا. دو دسته فامیلی داریم، یکی سیستم فامیلی و کامپوننت فامیلی. بریم با هم دیگه این مبحث رو داشته باشیم. سیستم فامیلیا فامیلیایی هستن که تنها در پروژه‌ای که در حال مدل کردن هستید استفاده میشه، مثل والها، فلورها، روفها، استیرها، ریلینگ ها و هر چیزی که لایه بندی داشته باشه و بتونیم به لایه های مختلف تقسیم کنیم جزو سیستم فامیلی حساب میشه. دسته دوم کامپوننت فامیلی هستش که این کامپوننت فامیلی ها میشن مثل دورها، ویندوها، کامپوننت ها و فرنیچر ها. هر فامیلی که بتونید به صورت یک رویت فامیلی سیوش کنید جزو کامپوننت فامیلی ها حساب میشه. باید اینو در نظر داشته باشید که سیستم فامیلی ها فقط داخل پروژه استفاده میشن، همون پروژه‌ای که دارید مدل میکنین. کامپوننت فامیلی ها قابل استفاده در تمام پروژه ها هستن و میتونین در کامپیوترتون سیوش کنین و در پروژه های بعدیتون هم استفاده کنین. دوستان اگر تا این لحظه کانال الهام آریکن لایف رو سابسکرایب نکردی، همین الان سابسکرایب کن، دکمه نوتیفیکیشن تو فعال کن که هر پستی که گذاشتم شما در جریان قرار بگیرید. همچنین اگر جلسه گذشته رو ندیدید، لینکش رو هم در بالا هم در دیسکریپشن میذارم، حتما ببینید، چون در هر جلسه نکات مهمی ذکر میشه و شما به اطلاعات هر جلسه نیاز دارید. تا الان یک توضیح جامع راجع به فامیلی ها داشتیم. حالا باید وارد رویت بشیم و براتون توضیح بدم که چجوری میتونیم فامیلی بسازیم، چطوری میتونیم ادیتش کنیم، چطوری میتونیم داخل پروژه لودش کنیم، چطوری میتونیم ریمووش کنیم، چطوری میتونیم اطلاعاتش رو تنظیم کنیم و به صورت کامل با رویت فامیلی ها آشنا بشیم. خب بدون معطلی let's jump into رویت. دوستان اول میخوایم با هم دیگه بریم ببینیم که کلا این فامیلی ها رو چجوری میتونیم لود کنیم داخل پروژه. یکی از مسیراش که خیلی هم با هم دیگه تا امروز کار کردیم اینسرت رو میزنیم، داخل لود فامیلی میشیم، میریم داخل آربیتیمون و از اینجا وارد لایبرری میشیم، انگلیش رو میزنیم و فامیلی مورد نظر رو انتخاب میکنیم، مثلا یه فرنیچر، یه سیتینگ و اینو میزنیم و اوپن میکنیم. این فامیلی از هر حالتی که باشه، چه کامپوننت فامیلی باشه چه سیستم فامیلی باشه، از اینجا میتونیم لودش کنیم. کار دوم که میتونین انجام بدید این که برید به فامیلی مورد نظر، مثلا اینجا دور، لود فامیلی رو بزنین، برگردین تو آربیتی، دور رو پیدا کنید، فولدر دورز و یه در انتخاب کنید و اوپن کنید. وقتی که در این حالت هستید، یعنی حالت همین فامیلی دور هستید، فقط میتونید درها رو وارد کنید، فامیلی دیگه ای نمیتونید وارد کنید. خب سایز های مختلف این در رو بهم داده، یا شیفت رو میگیرم از اول انتخاب میکنم تا آخر اون انتخاب میشه، همه رو لود میکنم داخل پروژه، یا اینکه کنترل میگیرم دونه دونه وارد پروژه میکنم، و یا اینکه فقط یه دونه رو انتخاب میکنم، اون دری که لازم دارم انتخاب میکنم، اوکی میکنم و وارد پروژه میکنم. برای ویندو هم همینطوره، اگزیت میزنم، مثلا وارد تب ویندو میشم، لود فامیلی رو میزنم، از اینجا میرم به آربیتیا و ویندو رو باز میکنم و اینجا یه دونه پنجره مورد نظرم رو انتخاب میکنم، اوپن رو میزنم و لود میشه داخل پروژه. به همین راحتی. دید میزنم از حالت ویندو خارج بشم. ما از کامپوننت هم میتونیم لود فامیلی رو داشته باشیم. وقتی میزنیم رو کامپوننت، لود فامیلی رو که بزنیم، هر فامیلی رو اینجا میتونیم به دلخواه وارد کنیم. اینجا دیگه محدودیت فامیلی نداریم که بگیم فقط میتونیم درها رو وارد کنیم یا فقط پنجره ها رو وارد کنیم یا فقط فرنیچر رو وارد کنیم. اینجا هر چیزی رو میتونیم وارد کنیم. دستتون برای وارد کردن هر فامیلی بازه، چه استراکچرال باشه چه آرکیتکچرال باشه، هر چیزی رو میتونید لود کنید داخل پروژهتون کنید. الان ما میریم یه فرنیچر انتخاب میکنیم، یه دراور انتخاب میکنیم، اوپن میکنیم، لود شد داخل فامیلی ما. خب میریم یه سیستم فامیلی مثل وال رو انتخاب میکنیم.
بچه‌ها نکته‌ای که باید در نظر داشته باشید، هر فامیلی برای خودش تمپلیت جدا داره. برای اینکه بتونیم یه دونه وال رو وارد پروژمون کنیم، همونطور که به خاطر دارید میایم پنل پراپرتیز رو باز میکنیم و از اینجا میتونیم دیوار مورد نظرمون رو داخل پروژمون وارد کنیم. و برای ادیت کردن سیستم فامیلی ها یه راه هست، راحت وارد ادیت میشیم، از ادیت میریم دوپلیکیت میگیریم، یه اسم میذاریم مثلا تست، اوکی میکنیم، ادیت رو میزنیم و در صفحه ادیت استراکچر ما میتونیم یه سری لایه ها رو به راحتی اینسرت کنیم، بهشون ضخامت بدیم، بهشون متریال بدیم که اینو دیگه دوباره تکرار نمی‌کنم چون قبلا توی مبحث دیوارها با همینو کار کردیم و به راحتی لایه ها رو تغییر بدیم، جابجا کنیم، بالا و پایین کنیم و دیوار مورد نظرمون رو بسازیم و اوکی کنیم، اپلای کنیم، اوکی کنیم. ما این دیوار رو به راحتی ساختیم و داخل پروژهمون داریم. دیدید که سیستم فامیلی ها چقدر راحت قابل تغییرن، یعنی وارد ادیت تایپشون میشیم، تغییرات لازم رو میدیم، حتی از طریق پراپرتیز هم راحت به یه سری از اطلاعات دسترسی داریم که تغییر بدیم. از حالت وال خارج میشیم، میخوایم بریم ببینیم که یه کامپوننت فامیلی رو چجوری میشه. یه ویندو انتخاب میکنیم، وارد ادیت تایپش میشیم، دوپلیکیت میگیریم، این هم اسمش رو میذاریم تست، میخوایم بذاریم تست ویندو، اوکی میکنیم. بچه ها اینجا ما فقط دسترسی داریم به عرض و ارتفاع پنجره و ضخامت و جنس متریال، نمیدونم فریمشو، مدل شیشهشو، جنس متریال پنلشو، همه اینا رو دسترسی داریم، ولی نمیتونیم بگیم که اساساً این اطلاعاتی که من الان دارم بهتون میگم برای تمام کامپوننت فامیلی ها یکیه. کلن کامپوننت فامیلی ها این مدلی هن که یک سریشون از طریق ادیت تایپ میتونن تغییر کنن، یک سریشون میتونن در داخل پراپرتیز تغییر کنن و یک سریشون هم هستن که باید حتما وارد ادیت تایپشون بشی و تغییرشون بدی، مثل کامپوننت ها. وقتی ما میریم داخل کامپوننت، یه دونه کامپوننت رو وارد پروژه میکنیم، بیارم جلوتر، انتخابش که کنیم ادیت فامیلی رو بزنیم، یه صفحه باز میشه که در اینجا ما میتونیم این کامپوننت رو به صورت کامل تغییر بدیم. یعنی از طریق کرییت میتونیم بهش مثلا الان این دراوره میتونیم بهش یه طبقه اضافه کنیم، یه کشوی دیگه بهش اضافه کنیم، مدل دستش رو تغییر بدیم یا سایزش رو بزرگ کوچیک کنیم و هر آن چیزی که بهش نیاز داریم در اینجا انجام بدیم. خب فعلا میبندیم این پنجره رو، تغییرات رو نمیخوایم سیو کنیم. دوستان پاک کردن فامیلی ها از روی صفحه پروژه خیلی راحته. میتونید فامیلی مورد نظر رو انتخاب کنید، چه سیستم فامیلی باشه چه کامپوننت فامیلی. دکمه دیلیت رو از روی کیبورد بزنید و یا اینکه این دیلیت رو از اینجا، مثلا الان یه سیستم فامیلی انتخاب کردم، دیلیت رو از اینجا بزنیم پاک کنیم. این فقط در حالت ویو پاک میشه، یعنی در حالت بستری دیگه نداریم، ولی توی پروژه وجود داره. یه کنترل زی میزنم که دیوارمون برگرده. بچه ها این دیواری که ساختیم و ما میتونیم کپی کنیم و به داخل یه پروژه دیگه ببریم. اول بیاین یه نیو پروژکت بسازیم، وارد فایل میشیم، نیو پروژکت و یه پروژه متریک میسازیم و اوکی میکنیم و طبق روال یونیت ستاپ رو انجام میدیم و لنگث رو میذاریم رو میتر. اوکی و اوکی. به راحتی میتونیم سیستم فامیلیمون رو انتخاب کنیم. سیستم فامیلی هر چیزی میتونه باشه و از اینجا از تب کلیپ بورد کپی رو بزنیم، وارد پروژه جدید بشیم و کنترل وی رو بزنیم. وقتی که فینیش رو بزنیم
دیگه این دیوار در دیوارهای این پروژه حضور داره. حتی اگه این دیوار رو پاک کنیم، وارد وال که بشیم، بگردیم، قشنگ میتونیم تست رو پیدا کنیم، اینها تست، و تو پروژه جدیدمون رسمش کنیم. یه راه دومی هم داره برای اینکه این کار رو انجام بدیم. کنترل زی میزنم. خب پروژه‌مون رو میخوایم داشته باشیم دیگه، درسته؟ یونیت ستاپمون بمونه، بریم وارد پروژه اولمون بشیم. خب دومین راهش میدونین چیه؟ میریم از تب منیج و از اینجا گزینه ترانسفر پروژکت استاندارد رو میزنید. اینجا چک نان میکنین، روی یه دونه از اینا کلیک میکنین، از روی کیبورد W رو میزنین، وال رو پیدا میکنین، تیکش رو میزنین، در قسمت کپی فرام هر پروژه‌ای که اینجا باز باشه به همون نشون میده. ما 2 تا پروژه بیشتر باز نداریم. یه پروژه رو داریم توش کار میکنیم، یه پروژه هم که همین پروژکت 2 که میخوایم توش کپی کنیم. پس از اینجا پروژه رو انتخاب میکنیم، اوکی میکنیم. اینطوری تمام کاتگوری وال های ما به پروژه دوم انتقال پیدا میکنه و این کار رو میتونیم برای همه سیستم فامیلی ها و یا کامپوننت فامیلی ها برای انتقال انجام بدیم. دوستان بیایم با هم ببینیم که یه دونه کامپوننت فامیلی و یه سیستم فامیلی رو چجوری میتونیم از کل پروژه پاک کنیم. ما دیدیم که به راحتی با دکمه دیلیت میشه از صفحه پاک کرد، ولی وقتی میخوایم از کل پروژه پاک کنیم داستانش متفاوته. به تب منیج میریم و اینجا یه گزینه‌ای داریم در پنل ستینگ به اسم پرژ آن یوز میزنیم. اولا اینجا ببینید، شما میبینید که تعداد کامپوننت ها و فامیلی هایی که وجود داره چقدره. چک نان رو میزنیم، یعنی اینجا همه چی رو نشون میده، تمپلیت ها، لول ها، گریدز ها، هر آن چیزی که در یک پروژه وجود داره رو در اینجا میتونید شما داشته باشید. چک نان رو میزنیم، بعد میریم فرنیچر رو باز میکنیم، این کابینتی که وارد کردیم رو انتخاب میکنیم، میتونیم بازش کنیم، همه کاتگوریاش رو انتخاب کنیم. فکر کنم چون تو صفحه حضور داره، بذارین اول بعد دیلیتش کنم از اینجا، بعد دوباره وارد پرژ بشم، چک نان کنم، اوکی، فرنیچر رو بزنم، اینجا فرنیچر رو باز میکنم، این کابینت رو باز میکنم و تمام کاتگوریاش رو انتخاب میکنم، بعد اوکی میزنم. اینجا ببینید 7 تا کاتگوری داره این کابینت. اوکی میکنم، کلا از کل پروژه این کامپوننتمون حذف میشه. برای وال هم همین کارو میتونیم بکنیم. این دیوار رو بعد از اینجا پاک کنم، وارد تب منیج میشم، پرژ رو میزنم، چک نان میکنم، روی یه دونه از اینا کلیک میکنم، والز. این راه رو پیشنهاد نمیدم، انجام ندید، چون همه وال هاتون پاک میشه. اینجا مگر اینکه دنبال بگردیم تست وال رو پیدا کنیم و فقط تست رو بزنیم، اوکی کنیم و از پروژه پاکش کنیم. ببینید الان بریم تو وال، دیگه تست وال رو نخواهیم داشت. میبینید تمام مواردی که تا اینجا ذکر شد در مورد انوتیشن ها صدق میکنه. وقتی وارد تب انوتیت میشیم ما میتونیم سیمبل وارد کنیم. یه سیمبولی رو اینجا وارد کنیم، بذاریم بریم جلو که قابل دیدن شه. روی این سیمبل کلیک کنیم، ادیت بزنیم، وارد صفحه ادیت فامیلیش بشیم و از اینجا ادیتش کنیم. خب نو رو میزنیم، میایم بیرون. میتونیم انتخابش کنیم و از کیبورد دیلیتش کنیم و کار دیگه ای که میتونیم بکنیم این که بعد از دیلیت کردن میتونیم از کل پروژه از تب منیج از پرژ آن یوز بریم و سیمبلمون رو پیدا کنیم و پاکش کنیم. تمام مراحلشون مثل همه، چه پاک کردنشون چه لود کردنشون، فقط ادیت کردنشون و مودیفای کردنشون متفاوته که در حالت کامپوننت فامیلی یه مقدار پیچیده تره و شما باید دقت کنید که ببینید که از پراپرتیز اون مورد
باید برید داخلش و تغییرات رو اعمال کنید، یا اینکه از ادیت تایپش باید ببینید کجا این اطلاعات رو در دسترس شما قرار میده تا بتونید تغییرات لازم رو بهش بدید. و برای هر کدوم قانون ثابتی وجود نداره که بهتون بگم که همشون رو از فلانجا برید تغییر بدید. نه، یا باید برید داخل ادیت تایپش یا باید داخل پراپرتیز تغییرش بدید و این دست شماست و باید با توجه به اطلاعات و داده های اون کامپوننت شما تغییرات لازم رو اعمال کنید. مورد آخر که یه ذره مورد پیچیده‌ایه، استیرها هستن. استیرها تشکیل شدن از فامیلی های کامپوننت و سیستم. اوکی میکنیم، وارد 3D میشیم. بریم جلو. همونطور که در اول آموزش ذکر کردم، ریلینگ ها جزو سیستم فامیلی ها هستن و وقتی که خود استیر رو انتخاب میکنیم میتونیم وارد ادیتش بشیم و تغییرات لازم رو در روی رایزرها، استرینگرها و تریت ها بدیم. یعنی میتونیم متریال بدیم اینجا، میتونیم ضخامت بهش بدیم، میتونیم مثلا بگیم رایزر داشته باشه یا نداشته باشه و غیره. و برای نرده هاش بریم نرده رو انتخاب کنیم، وارد پراپرتیز بشیم، نرده مورد نظرمون رو انتخاب کنیم از اینجا و تغییرش بدیم، و یا اینکه ما بریم داخل ادیت تایپش بشیم، داپلیکیت بگیریم و اطلاعات لازم رو اینجا بهش بدیم و تغییرش بدیم که اینها آموزش های خودش رو داره. انشالله به زودی همه رو آموزش میدم بهتون. خب دوستان، به پایان مبحث فامیلی ها رسیدیم. امیدوارم که با دقت تمام مطالب رو گوش کرده باشید، نکته برداری کرده باشید و تمرین شعار همیشگی من. شناخت فامیلی ها یک مقدار چالش انگیزه، پس سعی کنید با دقت این آموزش رو تا انتها ببینید، نکته برداری کنید و سعی کنید که انواع فامیلی رو تمرین داشته باشید تا در ذهنتون نهادینه بشه. اگر تا این لحظه کانال الهام آرکن لایف رو سابسکرایب نکردی، لطفاً همین الان بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تو فعال کن و همچنین اگر دوست داشتی برای دوست مهندس شیر کن و لایک کن که من انرژی بگیرم. خیلی ممنون از همراهیتون، دوستتون دارم، خدا نگهدار.